دوستان نازنین، یاران همیشه همراه، خوبان ارجمند، سلام و صد سلام. خوشحالم که در روزی دیگر و مجال دیگر با هم هستیم و با هم زبان ترکی استانبولی را کار میکنیم. دوستان نازنین، در درس پیش ما یک بحث را باز کردیم در خصوص یادگیری اعداد به زبان ترکی، چی به حروف و چی به عدد. چون این بخش یک بخش مهمیه، یک بخش نسبتاً طولانی تر است و شما باید به دقت اعداد را یاد بگیرید که دیگه اگر در جای میرین برای خرید، شماره تماس، خلاصه اینجا دیگه با مشکلی مواجه نشوید. همین کتاب ترکی استانبول yabancılar için Türkçe ders kitabı. از این کتاب ما پیش میریم، رسیدیم به صفحه 26 و 27 یا دا مثلا یونیت اینا میگه یونیته، اما یونیت 2 یا یونیت 2 یونیته 2 sayılar قسمت اعداد هستیم. sayılar اعداد از این کتاب کار میکنیم. در ادامه درس قبل حالا بریم یک سطح پیشرفته تر از اعداد را با هم کار کنیم. میخوایم یک اشاره کنم به او درس گذشته هم. اول دوستای عزیزی که جدیداً به کانال پیوسته‌اند، خواهشمندیم کانال رو سابسکرایب بکنید، زنگوله رو فعال کنید تا درسها متصل برای شما بیایه نوتیفیکیشنش. مخصوصا بعض دوستا پیام میده که درس این هفته رو نفرستادین و فلان، چون دوستا سابسکرایب نکردن و نوتیفیکیشن رو فعال نکردن. درس ها رو تعقیب میکنن ولی او سابسکرایب را فعال نکردن. پس او را فعال کنید تا درس ها رو منظم تعقیب کنید. در درس پیش ما از صفر شروع کردیم دوستا. 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 یعنی 10 تایی پیش میریم. sayılar. این درس امروز اونلوک یعنی 10 تایی نوشتم اینجا، 10 تایی. پس ما از 1 تا 10 را شمار کردیم. خب اون که شد میشه 10. حالا ادامهش چی کنه حساب بکنیم؟ اون 1. پس دوباره بریم به طرف همون اول. اون هست یک 1 اضافه میکنیم. اون 1، اون 2، اون 3، اون 4، اون 5، اون 6، اون 7، اون 8، اون 9. بعد چی بود؟ 20. اینجا چون اونلوک یا 10 تایی براشون تدریس میکنم، شما به همون ترتیب بسیار راحت میتونین یاد بگیرید. از اون که من شروع کردم، اون 1، اون 2، اون 3، اون 4، اون 5، اون 6، اون 7، اون 8، اون 9. اون 9 که آمد چی میه؟ 20 میایه. 20 یعنی 20. در فارسی ما میگیم 20. خب حالا 20 که آمد خدمت شما عرض کنم، 20 چگونه ادامه حساب بکنیم؟ این گونه باید حساب بکنیم. بازم 21، 22، 23، 24، 25، 26، 27، 28، 29. 9 یعنی 29. 20، 29 که رسیدیم باز بریم در اون که بعدی که 30 میشه دوستان عزیز. پس اون که تا 20 را آمدیم، بعد رسیدیم به چی؟ بعد از 22 30 که رسیدیم حالا بازم ادامه میدیم. 31، 32، 33، 34، 35، 36، 37، 38، 39. ادامه چی میه؟ 40 یعنی 40. بازم 41، 42، 43، 44، 45، 46، 47، 48، 49. Bak sonra ne gelir? 50, 50.
عدد پنجم. بازم 51 52 53 54 55 56 57 58 59 59 که آمد sonra ne gelir 60 یعنی 60 میاد. پس از 59 یعنی 59 چی میشه 60. 60 رو چی میگن 60 60 ما زیرش به حروف هم نوشته کردم. در سطح پیشرفته تر باز رسیدیم که با حروف و عدد به شکل گسترده تر با هم کار میکنیم. خب 60 61 62 63 64 65 66 66 67 68 69 یعنی 69 شد. بعد چی می 70 بازم 71 72 73 74 75 76 77 78 79 sonra 80 80 یعنی 80 81 82 84 pardon 83 84 85 86 87 88 89 یعنی 89 که رسید 89 میشه. sonra ne geliyor بعد چی میآید 90 90 90 90 نوشتم 91 92 94 95 96 91 92 93 94 95 96 97 98 99 بعد چی میآید خب لزوما که 100 یعنی 100. خب همینطور ما یک örnek یا مثال اینجا گفتم 101 101 102 102 103 103 104 104 105 105 همینطور ادامه بدیم دوستا 105 106 107 108 109 110 این دفعه چون عدد از 9 دوباره میشه یک عدد 100 تایی با یک و دو تا صد دیگر را که 200 همینطور ادامه بده 111 میشه 111 112 پس از یک به بعد 100 که است این 100 هست شما باز از یک ادامه بدین تا مثلا 100 مثلا دوکو evet 180 199 که رسیده میشه 200 یعنی 200 200 باز در ادامه اینا را کار میکنیم. پس به 100 که رسیدن در 100 که رسیدن میشه بازم 101 از اول شروع میشه. 1 2 3 4 5 که نبود فقط یک 100 رو شما اکله یا اضافه کنید. اینا اکلمک یعنی اضافه کردن 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 بازم 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 pardon 130 pardon 120 tamam شد دیگه 129 که شد دیگه تمام میشه 130 131 132 133 134 135 136 137 138 138 sonra 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 sonra 150 yani 150 hesap mekin 150 151 152 154 3 154 155 156 157 158 159 sonra 160 yani 160 160 160 peki 161 162 163 164 165 166 167 168 169 yani 170
69 به بعد چی میشه؟ 170. 170 بک یعنی 100 را اضافه میکنیم 70. پس 171 172 173 174 175 176 177 178 179 یعنی 179 sonra ne gelir? 180 yani 180 باز 181 182 183 184 185 186 187 188 189 189 میشه چی؟ بعدش 190 190 میاد 191 192 193 194 196 pardon 195 196 197 198 199 sonra 200 اینجا که 100 بود چون از 100 به بالا حساب کردیم کاش gelmiş 200 200 خب دوستای عزیز همینطور مثلا 200 تا باز 300 را 201 200 مثلا 203 باز مثلا میشه چی 200 300 400 500 600 700 pardon evet 700 800 900 sonra ne gelir 900 که شد معمولا ادامه چی میگه 1000 1000 در ترکی چی میگه 1000 میگه اینا رو باز انشالله ادامه میدیم پس یک بار دیگه تکرار میکنم 19 پیش آمدیم 10 خب 10 تا چی رو شما حساب کنید تا 19 میشه بعد 20 20 30 40 50 60 70 80 90 100 شما همونطور که مثلا وقتی میگید 10 11 12 تا 19 را 20 21 2 را اضافه کنید دیگه 30 31 فقط تا 32 را بعد اینجا 40 41 تا 42 اضافه کنید 50 میاد 50 تا 52 اضافه کنید 60 میاد 60 61 تا 62 اضافه کنید 70 بعد از 70 تا 72 اضافه کنید میشه 80 ما 80 از 81 شروع کنید تا 82 را sonra ne gelir 90 میاد از 90 که شما 91 شروع کنید تا 92 را 100 میاد باز همینطور 100 را در کنارش 101 را اکلا کنید 1 2 3 را اکلا کنید تا 200 اکلا کنید بعد ادامهش ان شاء الله باز من یادداشت میکنم مثلا از اون زمان مثلا 10 تایی را بریم 100 تایی براش بنویسم که عدد 100 تایی چگونه باید بخوانیم و چگونه اونجا اکرا یا اضافه کنیم تا به اصطلاح اعداد را خوب مرتب یاد بگیریم ادامه ویدیو را هم با من باشید